الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون آرزوی خوشبختی و سعادت میکنم و پیروزی لحظه لحظه عمرتون پر از خیر و برکت. یکی از مسائل بسیار مهمی که باید درباره اون چیزایی بدونیم بحث این است که انسان خودش رو به صفاتی که پسندیده و خوب هست آراسته کند و خداوند هم ما رو راهنمون کرده که در چه شخصیتی قرار بگیریم، شخصیت ما چگونه شخصیتی باشد، داره چگونه ویژگی ها و صفاتی باشیم. امروز در مورد صفات عباد الرحمن صحبت خواهیم کرد. خداوند برخی از بندگانش رو به این صفت نامیده است و اوصاف آنها رو فرموده است در قرآن کریم که امروز محور برنامه ما صفات عباد الرحمن هست. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر عبدالعلیم احمدزئی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده هم به نوبت خود خدمت استاد زرابی و خدمت بینندگان عرض ادب احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما. ممنونم از اینکه قبول زحمت فرمودید. خداوند در قرآن کریم می‌فرماید و عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا. با این صفت که یکی از ویژگی ها و صفات بندگان خداوند رحمان هست شروع میشه. بقیه صفات دیگر هم پر سر اون خواهد اومد. ابتداً میخوام چرا شاید خیلی از صفات ها در انسان هست ولی فرمود عباد الرحمن، نفرمود عباد الله مثلا، نفرمود عبدالله مثلا، یک عبارت دیگری غیر از بقیه صفات خدا عباد الرحمن رو فرمود. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و صحبه اجمعین و من تبعهم به احسان الی یوم الدین. قبل از اینکه در رابطه به همین آیت بپردازیم به شکل مقدمه، موضوع دیگر را ذکر میکنیم که او در رابطه به صفات انسانی هست. خداوند متعال انسان آفریده است و در سرشت انسان خیر و شر وجود دارد. بله. اسلام است که صفات انسان را تهذیب کرده است و اسلام است که انسانها و مؤمنان را امر کرده است تا صفات پسندیده و خوب را در خود ایجاد بکنند و صفات زشت و ناپسند دور اختیار بکنند. بله. لذا ما همیشه همین دو واژه را داریم در زندگی بشریت، یکی واژه خیر است یا واژه شر هست. این هر دو هست. وقتی که واژه خیر ذکر میشه نسبتش به خداوند میشود. بله. وقتی که واژه شر می باشد نسبتش به شیطان میشود. بله. یعنی هر کسی که صفات نیکو را در خود دید احساس کرد بداند که این صفات از جانب پروردگار است و خداوند این بندهش را دوست دارد. بله. اما وقتی که صفات زشت و ناپسند در انسانها ایجاد شد، این از صفات شیطانی هست در انسانها. لذا در قرآن کریم هم همیشه ما وقتی که میبینیم واژه های مختلف در رابطه ذکر شده است، یکی از این واژه های قرآنی است که خداوند متعال میفرماید از صفات مؤمنان است که یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. بله. هر چیزی که خوب هست به او امر شده است که یکی از این خوبی ها صفات های نیکو هست در انسان. صفات نیک چیزایی است که مأمور شده انسان که او را باید در خود ایجاد بکند و نهی از منکر شده. منکر یعنی هر صفت زشت. اگر اوی صفات فردی باشد یا صفات متعدی باشد به دیگران، همش منکر هست، همش بد هست، همش زشت هست. لذا اسلام که است در انسانها صفات نیکو را میکارد که انسانها باید دارای صفات نیکو باشند در جامعه. حتی نه تنها مؤمنا جناب شیخ، اسلام به انسانیت توجه کرده است. حتی احکام تشریعی رو وقتی که ما فلسفهش میبینیم یا حکمتش میبینیم است که خطاب تقریبا در رابطه با مسائل صفات انسانی، مسائل انسانیت با عموم انسان ها شده است. یا ایها الناس مثلا در قرآن کریم وقتی که ذکر میشد، این خطاب با عموم انسان هاست، تنها بر مؤمنان نیست. لذا هر چیزی که خوب است خداوند متعال از عموم بشر خواسته است، از مؤمنان خواسته است که شما باید خود را به این صفات آراسته بسازید
و از هر صفت زشت و ناپسند شما باید دوری بکنین. و چیز دیگری که بسیار مهم هست، صفات نیکو یا خیر وسیع هست، بیشتر هست، محدود نیست. اما بد و صفات ناپسند محدود هست. لذا حتی ما در مسائل تشریعی یک موضوع بسیار مهمی را داریم که علما هم میگویند که محرمات محدود هست. محرمات محدود هست. مثلا خدا متعال نهی کرده که فلان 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 کار نکنین. گناه ها محدود هست، کبیره و صغیره. اما مباحات که است لامحدود است. اصل هست. بله اصل هست که لذا در انسان اصلیت صفات نیکو هست که انسان همون صفات در خود باید زنده بسازد. فطرت انسان، فطرت سلیم این صفات خوب را همراه خودش داره و محبوب هست. بله این چیز، این دو نوع از انواع صفات است که در هر انسان موجود است. حتی وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید که کل مولود یولد الفطره، یعنی فطرت انسان فطرت سلیم هست. بعد از اون میگه پدر و مادر است که انسان میکشاند یا به سوی مجوسیت یا به سوی نصرانیت یا به سوی یهودیت، که به سوی هر دین و آیینی که پدر و مادر دارد فرزند به اون طرف میکشد. اما اصل این فرزند که یک مخلوق جدیدی هست که به دنیا آمده است، فطرت سلیمه ای دارد. لذا اسلام ما را به همون صفات نیکو امر کرده است که او از جمله خوبی ها یا از صفات نیکو در انسان ها ذکر می شود و از هر صفات زشت و ناپسند ما را چی کرده است؟ ما را نهی کرده است. لذا حتی ما در رابطه به ای که اسلام در رابطه به مسائل تکامل انسانی توجه خاص کرده است. وقتی که از صفات پیامبر صلی الله علیه و سلم این بود که خداوند متعال می فرماید که و ما ارسلناک الا رحمة للناس، رحمت للعالمین. رحمت للعالمین، تو رحمت بر تمام عالم هستی. و کلمه عالمین باز یک کلمه بسیار وسیع است، حتی فراتر از انسان ها و بشر هست. تمام مخلوقاتی که در این جهان هست، خب میگه وجود پیامبر صلی الله علیه و برشان چی بود؟ رحمت بود. یعنی پیامبر علیه السلام رسالتش، بعثتش، نبوتش این رحمت بود. برای چی؟ برای عموم عالمین و جهانیان. و در آیه دیگری هم خداوند متعال می‌فرماید که و ما ارسلناک الا کافة للناس بشیرا و نذیرا، تو برای عموم بشریت فرستاده شدی ای محمد. یعنی تو نگفت که تو تنها برای مؤمنان هستی پیامبر، نه، برای عموم بشر هستی. این عمومیت چی هست؟ این عمومیت است که رسول علیه السلام انسانها را به سوی خوبی ها دعوت کرده است. هر چیزی که در اسلام به او امر شده او خوب هست و خوب برای هر کس خوب است و بد برای هر کس بد هست. مثلا ما می‌بینیم در اسلام چیزهایی که نه شرط است از گناهایی که من آمده است، سرقت است، زنا هست، رشوت است، سود هست. این چیزهایی است که صفات زشت و ناپسند است، حرام هست. این حرمت تنها با مؤمنان مربوط نمی‌شود. هر کس که کار انجام بده او مجرم هست. مثلا دزدی، اگر یک مسلمان دزدی کنه یا کافر دزدی کنه، هر دوش یک جرم است. اگر یک مسلمان قتل کنه یا کافر قتل کنه، هر دوش یک جرم است. بس اسلام آمده است که صفات زشت و ناپسند ریشه‌کن بکنه و صفات نیکو را در وجود انسان ها و بشر بکارد. این چیز این اصل اسلام هست که به او توجه خاص کرده است. و حتی در رابطه به رسول علیه السلام از صفاتش این بود که انک لعلی خلق عظیم، تو دارای صفات سترگ و بزرگی هستی. یعنی رسول علیه السلام چگونه این مکانت خودم برش داد؟ این مکانت به اساس همون صفات نیکویی بود که در رسول علیه السلام از مرحله طفولیت دو موجود بود. یعنی حتی علمای سیرت میگویند که رسول علیه السلام قبل از بعثتش هم کارایی را انجام نداده است که او صفات زشت و ناپسندی بوده باشد. لذا وقتی که قریش میبینن در حکم فیصله هایشان رسول علیه السلام به دو صفات یاد میکردن که این صادق امین، انسان راستگو هست، انسان امانتدار هست. قبل از بعثتش این صفت در او بود. پس رسول علیه السلام الگو هست برای بشر، الگو هست برای مؤمنات در انسانت، در صفات نیکو و مخصوصا برای کسی که مؤمن هست و ایمان دارد به رسالت پیامبر و محمد علیه السلام رو به عنوان
پیامبر خود میشناسد اون رو باید الگو و اسوه خود قرار دهد، همونطوری که خداوند فرمود ولکم فی رسول الله اسوه حسنه. این اسوه حسنه برای مؤمنین هست، یعنی کسی که بهش ایمان ندارد دیگر به اون چیزم ایمان ندارد، به اون که ایشون رو به عنوان اسوه قرار بدهد. لذا الگوی زندگی که ما میتونیم به اون اقتدا کنیم و ببینیم که انجام داده، یعنی ما میتونیم اون رو انجام بدیم. میام سراغ این که صفات عباد الرحمن، بس این که آیا این ویژگی هایی که الان ذکر میکنه یک مجموعه از اعمال هست که ذکر میشود، آیا ارتباطی با رحمان بودن پروردگار دارد از جهت صفت؟ یعنی اینکه میفرماید ولا تمشی فی الارض مرحا، لا تمشی فی الارض مرحا، این چه ارتباطی با صفت رحمان بودن دارد؟ یا بقیه صفات دیگه میفرماید مثلا دزدی نکن، حالا دزدی در این درش نمیاد، بلکه مثلا میگه در انفاق کردن اعتدال داشته باش. این از چه جهت ارتباط دارد؟ بله، آیه را که شما تلاوت کردین واقعا کلمه عباد الرحمن ذکر شد، یعنی انسان‌های خدا پرستان، بنده های نیک خداوند، انسان‌هایی که واقعا دارای صفات ایمانی، صفات نیکو هستند. اونها کی هستند؟ دارای چنین صفات هستند. یعنی وقتی که خداوند متعال عباد الرحمن، اینجا اضافت عباد به خداوند شد، یعنی بنده های نیکو، بنده های خدا پرست، بنده های خوب خداوند کی هستند؟ کلمه عباد جمع عبد هست، یعنی بندگان. بله بله. و الرحمن هم یکی از نام‌های مبارک نام خداوند است. بله. از صفات همین عباد الرحمن است که خداوند متعال ذکر میکنه که این صفات چیست؟ صفات نیکو هست که مثلا از یکی از صفاتشون که خداوند متعال فرموده است که یمشون علی الارض حونا. قسمی که ما در مقدمه گفتیم جناب شیخ، یعنی هر صفت خوب به او امر شده است و هر صفت بد از او نهی شده است. مثلا صفت بدی که انسان دارد تکبر و غرور هست. در مقابل تکبر و غرور چیست؟ فروتنی هست، تواضع هست، سکینه هست، وقار هست که انسان باید این صفت در خود چی بکند؟ ایجاد بکند. و عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا. یعنی بنده های نیک خداوند، در اینجا معنای آیتی است که بنده های خوب خداوند، بنده های نیک خداوند کی هستند؟ اونها هستند که یمشون علی الارض هونا، که خیلی فروتن در روی زمین چی میکنن؟ حرکت دارن، نشست برخاست دارن، زندگی میکنن. اینجا تنها موضوع یمشون راه رفتن نیست، بلکه عموم زندگی انسان هست که انسان های هستند که در هر حالت انسان های فروتن هستند. فروتنی، تواضع، وقار، سکینت، این چی صفات خوب است. اینجا یک نکته جالبی هست که جناب عالم اشاره فرمودید. شما اولین، حالا شروع کنیم به صفت‌ها یا مقدمه دیگری هست بفرمایید. شروع شد. بله. این اولین صفت از صفات عباد الرحمن که اشاره فرمودید تواضع و فروتنیه و اون رو به تعبیر یمشون علی الارض هونا. این چه ارتباطی بین، چون که تواضع یه امر درونی قلبیه که عبادت و یک صفت قلبی هست تا یک صفت ظاهری. انسان تواضع در مقابل کبر هست و هر دو در قلب انسان هست. امکان داره امکان نه بلکه در اثر در رفتار انسان هم ظاهر می شود. آیا تواضعی که در قلب انسان هست یکی از بارزترین افعالی که درش ظاهر میشه راه رفتنه؟ به خاطر همین این رو در اینجا ذکر کرده به عنوان اولین صفت. یک میان برنامه میبینیم برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، میان برنامه میبینیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به بحث صفات نیک و صفات بدی که در وجود انسان هست و توجه دین و توجه اسلام به این که انسان خودشو با صفات نیک آراسته کند. اولین صفت از صفات عباد الرحمن رو اشاره کردیم. فرمودید که تواضع اولین صفت هست و این آیه از قرآن کریم که فرمود و عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا، این رو ترجمه بفرمایید آیه رو و اینکه ارتباطش با تواضع از چه نظر است. بله. اول خود در رابطه به همین آیه ابن عباس رحمت الله علیه می فرماید که و عباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا، اونها میگن که بالطاعة والعفاف والتواضع،
یعنی بنده های نیک خداوند کسانی هستند که راه می روند به چی؟ به طاعت و العفاف و التواضع. هم اطاعت خداوند است که امر است، خداوند متعال امر کرده است او را تنفیذ میکنن، عفت دارن و فروتنی دارن با دیگران. یک نکته بسیار قابل ذکر جناب شیخ است که انسان مخلوق اجتماعی هست. انسان با دیگران تعامل دارد. وقتی که ما از صفات صحبت میکنیم، این تعامل بین انسان ها و بشر هست. مثلا اگر یک انسان تنها باشد او کبر بر کی میکند؟ یا مثلا صفات زشت را مرتکب میشد، او بر کی هست؟ اکثر در تعاملات است که انسان خداوند متعال مسلمان امر میکند که در تعاملات با دیگران از صفات نیکو استفاده بکند، که یکی از این صفات نیکو تواضع و فروتنی است در مقابل دیگران، و عدم تکبر و عدم تحقیر دیگران هست. و یک نکته را که شما اشاره کردین جناب شیخ است که مثلا تواضع چیزها یا صفات اکثر صفات درونی است در قلب انسان، اما انعکاس این صفات در اعمال انسان ظاهر می شود. درست است یک انسان در قلبش متواضع است، ولی اگر انسان تکبر کرد، این تکبر معنی انعکاس صفات است که در قلبش است، معنیش است که انسان متواضع نیست، این متکبر است در قلبش. این انسان آن چیز را ظاهر نبود که در قلبش است. پس اعمال انسان اظهار ما فی الضمیر از او هست، یعنی چیزی که در قلب انسان است در اعمال انسان ظاهر می شود. اینطور نیست مثلا شاید یک انسان دعوا بکند که قلب ما پاک است، در قلب ما هیچ چیز نیست، ولی اعمالش همش صفات زشت و ناپسند است، این ارزش ندارد. یک چیز خیلی قابل توجه است اینجا، اگر ما تواضع رو و تکبر رو، آیا کسی که مثلا مثال عرض میکنم کسی که پا برای راه رفتن نداره، آیا اون متکبر نیست؟ آیا امکان داره کسی بدون راه رفتن هم آثار تکبر رو درش ببینیم؟ این آیه فرمود یمشون علی الارض هونا، عباد الرحمن این هست. و اگه خلاف این هم می شود کسی که بر روی زمین با تکبر راه بره. آیا مقصود خود راه رفتن هست یا مقصود زندگی کردن در روی زمین و در میان مردم و حرکتی که در میان مردم دارد؟ چه بسا کسی باشد روی یک نمیدونم ویلچر سوار باشد، اون رو با ویلچر جابجا کنن ولی تکبر زیادی هم داشته باشد. بله بله. اینجا که قرآن کریم کلمه یمشون ذکر کرد، مشی در زبان فارسی ما راه رفتن هست، یعنی راه رفتن بالای زمین هست. در این آیه مقصودش یک نمونه را ذکر کرد خداوند متعال که یکی از نمونه های کبر و غرور است که انسان در راه رفتنش چی میکند، یعنی ام تکبر از ظاهر می شود. و الا شاید اگه انسان در جایش نشسته باشد دو امو تکبر چی شود، یعنی ظاهر شود در سخنانشان، در نشستشان، در برخاستشان. پس خداوند متعال از تمام این حرکاتی که دو کبر و غرور باشد، تواضع نباشد، منع کرده است. که یکی از این نمونه هاش مثلا در راه رفتن هست که انسان ها راه رفتنشان چیست. مثلا در غزوه احد که یکی از صحابه میگه پیامبر صلی الله علیه و آله نمیفهم کدام صحابی بود که شمشیر برشان گفت که من یاخذ هذه بحقها، یعنی کی حق از شمشیر ادا میکند. میگه یکی از صحابه گفتن که یا رسول الله ما حق از او ادا میکنم. میگه شمشیر گرفت، خیلی یک صحابی شجاع و غیوری بود، شمشیر گرفت و بسیار یعنی تبختر و غرور میگه حرکت کرد. پیامبر صلی الله علیه و آله اینجا گفت که میگه هذه مشیه یبغضها الله الا فی هذا الموطن، همین راه رفتن خدا دوست ندارد. این صحابی بسیار غرور راه رفت مگر اینجا جای غرور هست و این غرورش میخواست به مشرکین نشون بده. بله. اونها نشون بده که اظهار قدرت کرد، اظهار توانمندی کرد و در خلاصه در میدان به اون شیوه راه رفت. بله بله، یعنی عزت اسلام برای کفار نشان بده. اینطوری که در میدان جنگ انسان متواضع باشد، نه سر به زیر و خلاصه. بله بله، یعنی این جای تواضع نیست، این جای غرور است که به دشمن انسان خود قوی نشان بدهد. لذا پیامبر علیه السلام گفت که این صفت خوب نیست مگر در این جا خوب است، چرا که ما در مقابل دشمن قرار داریم. اینجا باید انسان اظهار بکند. یعنی هدف از این حدیث بود که میگه این صفت است که خدا او را دوست ندارد.
کبر و غرور بله. به انسان نمیزیبد. این از صفات خداوندی هست، الکبریاء و ردائی بله. فمن نازعنی فیه قسمته. یعنی از خداوند ذات چیز کبیر است و به او میزیبد، اما به انسان ها نمیزیبد. پس در اینجا خداوند متعال وقتی که یمشون گفت، به این معنی است که یکی از نمونه های کبر و غرور در راه رفتن چی می شود؟ اظهار می شود. اما شاید انسان شیوه های تکبر، نمونه های زیادی دیگری هم داشته باشد، در سخن گفتن، در حرکات، در تعامل با دیگران، این همه شامل از او می شود. پس هدف آیت تنها راه رفتن نیست، بلکه عمومی همین کبر و غرور است که انسان باید او را چی بکند؟ او را ترک بگوید. حتی در صفات که لقمان حکیم به فرزندش میفرماید که لا تمشي في الارض مرحا، لا تمشي في الارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. در زمین متکبرانه راه نرو. چرا؟ به خاطر اینکه تو آنقدر توانمند نیستی که زمین رو پاره بکنی، یا مثلا آنقدر بزرگ هستی که با کوها یعنی قدت برسد. به این معنی است که تو یک انسان متواضع هستی، باید کبر و غرور نکنی. پس تواضع از صفات نیکو هست و کبر از صفات زشت است در انسان ها. پس این هدف همین آیه است که خداوند متعال او را برای ما فرمودن. بله. اینجا که میفرماید که یمشون علی الارض هونا، از کلمه هون یعنی به آرامی، معنیش این هست. هون چه معنی داره؟ بله، یعنی در اینجا یعنی فروتنی رو به فروتنی. بله یمشون علی الارض هونا، یعنی خیلی فروتن، متواضع، با سکینه، با وقار. یعنی حتی یک نقطه قابل یادآوری جناب شیخ است که اسلام، یعنی اگر ما یعنی مطالعه درست اسلام داشته باشیم، ما را در تمام ابعاد زندگی راهنمایی کرده است. بله. یعنی این نیست که اسلام گفته نماز بخوان، دیگر هر کاری که انجام بدی. نه خیر، در تعامل با دیگران، در راه رفتن، در صحبت کردن، در حرکات و سکانات، همگی اسلام برای ما راهنمایی های دارد. یکی از این راهنمایی چیز باید راه رفتن ما راه رفتن درست باشد. ما در رابطه بر چی داریم که به مسجد رفتن، مسجد خانه خدا هست. پیامبر هم گفته است که علیکم بالسکینه. بله، خیلی نقطه مهمی هست این. یعنی چرا خداوند نفرمود مثلا لا تتکبر؟ چرا نفرمود تواضع؟ خود کلمه تواضع عربیه، کلمه تکبر هم عربیه. فاینها رو کنار گذاشتین، اصطلاحات رو اومد گفت که الذين يمشون على الارض هونا، یا در سوره لقمان هم گفت که لا تمشي في الارض مرحا تا آخر آیه. چه معنایی در اینجا نهفته است که خداوند از اون کلمات صرف نظر کرد، اومد این کلمات رو گفت؟ بله. در قرآن کریم عموما الفاظی که ذکر می شود، یعنی الفاظی است که دارای معانی خیلی زیادی هست. مثلا یک لفظی است که شامل تمام این مسائل می شود. اگر اون واژه استعمال می شد، شاید دیگر مسائل در بر نمی گرفت. لذا قرآن کریم به عمومیات اشاره می کند، مسائل عمومی را ذکر می کند که تمام فروعات یا اجزا شامل از او باشد. یا برای فهم بیشتر و راحتتر اون میره سراغ صفت رو میاره، به جای اینکه به شکل عامتر بگه. مثلا اگه میفرمود تواضع، مثلا الذین یتواضعون، میفرمود مردم دوچار سوال میشدن که یعنی ما چیکار کنیم؟ ولی خدا رفت روی عمل در زمین رامیروی با تواضع مثلا راه رفتن رو مطرح کرد. بله. این را خدمت شما عرض کردیم که خدا متعال را به شکل نمونه ذکر کرد. یکی از نمونه های فروتنی است که انسان در راه رفتنش متوجه خود باشد، راه رفتن از او متکبرانه نباشد. یعنی این نشد که تنها تکبر در راه رفتن از در دیگه مسائل نیست. این یک نمونه است که خداوند متعال او را برای ما بیان کرد. و عین وقت یک چیز دیگری هم هست که من باب تغلیب یعنی همین تکبر در چی می باشد؟ در حرکات می باشد که یکی از حرکات راه رفتن هست. همون حدیثی که خدمت شما عرض کردیم. آیا تکبر اول چیزی که از آثار تکبر در رفتار انسان ظاهر بشه، یا تواضع رو بگم، اولین چیزی که از تواضع در رفتار انسان ظاهر بشه، آیا در راه رفتن هست و در سخن گفتن؟ تقریبا این مسائل است که از جمله یعنی اعمال خارجی انسان شمرده می شود.
و در تعامل با دیگران از انسان چی میشد؟ صادر میشد. مثلا پیامبر صلی الله علیه و در رابطه با کبر گفته است که الکبر بطر الحق و غمط الناس. یعنی کی متکبر کی هست؟ کسی است که بطر الحق، حق نمیپذیرد، یعنی حق پامال میکند. بطر الحق و غمط الناس، دیگران حقیر میشمارد، ناچیز میشمارد. دیگران از یعنی ما از حتی یعنی ما وقتی که در این رابطه صحبت میکنیم جناب شیخ، بسیار یک موضوع مهم است که امروز مسلمان ها با این بیماری ها مبتلا هستند. مثلا میگوید قوم ما از قوم شما بهتر است، و نسب ما از نسب شما بهتر است، کشور ما از کشور شما بهتر است، زبان ما از زبان شما بهتر است. این معیارها را مردم اصل قرار داده است، در حالی که این معیارها اصل نیست. شاید یک کسی از زبان شما نباشد ولی خیلی بنده نیک خداوند باشد. از قوم شما نباشد، از ملت شما نباشد، از کشور شما نباشد، ولی انسان خوبی هست. پس اسلام ما را به تمام صفات نیک ولی و خوبی ها چی کرده است. واقعا همینطور هست. یعنی کبر، هم تواضع هم کبر، در گفتار انسان و در رفتار انسان خیلی ظاهر می شود. مخصوصا در راه رفتن کسی رو میبینی با تکبر راه می رود، کاملا واضح هست از رفتارش، از حرکاتش واضح هست چقدر تکبر دارد. یکی دیگر با تواضع راه می رود و آرام. کلمه هون یعنی نرم راه رفتن، آرام راه رفتن دیگر. و دیگری در سخن گفتن. این دو تا خیلی ظاهر می شود. در ادامه آیه چی میفرماید؟ و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. آیا ادامه اون هست یا یک صفت دیگر است؟ این صفت دیگر است که ابن قیم رحمت الله علیه را باز خوب شرح دادن. میگوید که میگه از انسان دو نوع لغزش ها صورت میگیرد. بله. لغزش های زبانی و لغزش های مثلا در حرکات انسان. وقتی که خداوند متعال گفت یمشون علی الارض، مشی یعنی با پا می شود، انسان با پا را می رود. بله. شاید انسان همین رفتن متکبرانه از او سبب چی شود؟ سبب اذیت دیگران شود که خداوند منع کرد از او کار. و بعد از او گفت و اذا خاطبهم، اینجا موضوع زبان آمد، یعنی در صحبت کردن هم انسان ها چی می باشد؟ باید مواظب خود باشند، یعنی صحبت نکنند که او سبب اذیت دیگران باشد. خود کنترل بکنن، یعنی کنترل زبانی و کنترل عملی. و اذا خاطبهم قالوا سلاما، یعنی در جامعه انسان با انسان‌های مختلفی روبرو میشود. انسان‌های خوبی هست، انسان‌های بدی هست، انسان‌های نادان هست، انسان‌های جاهل است. باید با هر کسی تعامل خاص داشته باشد انسان. اینطور نیست که تعاملش یک چیز باشد با دیگران. یک توقفی میکنیم برمیگردیم خدمت شما. با ما بمونید بینندگان عزیز. توقفی میکنیم برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بحث امروز ما در دو قسمت از صحبتمون به صفات عباد الرحمن پرداختیم و مهمترین صفتی که با این شروع میکنه قرآن کریم در سوره فرقان بحث تواضع و فروتنی است و میفرماید و عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا. این صفت یکی از بارزترین صفات است که انسان رو دعوت به تواضع می کند و در بحث تواضع احادیث زیادی وجود دارد که ما رو تشویق به تواضع می کند. از اون جمله که حدیث فرمود من تواضع لله رفعه الله. در اهمیت تواضع آیا اقوال دیگری، روایت دیگری هم وجود دارد؟ بله، یعنی حدیث خیلی زیادی از در رابطه با مسائل تواضع که یکی از صفات نیکوی پیامبرا هم همین صفت تواضع بود. یک صفات پیامبر علیه السلام. میگه وقتی که در بین صحابه می نشستن یک شخص بیگانه می آمد شناختن یعنی رسول علیه السلام نسبت به دیگر صحابه نمی شناخت که محمد کی هست، یعنی پیامبر صلی الله علیه و کی هست. این علامه تواضع بود. و حتی حدیث دیگری داریم که پیامبر صلی گفته وقتی که در یک مجلس داخل میشوین در همون جای بشینین که شما داخل شدین. اینطور نیست که در آخر من در مثلا در جای بالاتر می نشینین. نه خیر، انسان متواضع باشد. اگر انسان اینطور بکنه که در آخر بیا و در بالا بشیند. در نماز جمعه فرمود کوشش کرد کسانی که دیر میاند و یتخاطون
اعناق الرجال بله بله و خلاصه پا میزن رو گردن و شونه مردم تا خودشون رو به صف اول میرسونن. بله بله. یعنی این عمل خلاف تواضع هست. باید تواضع است که انسان هر جا پیدا کردی جا بشینی. بشینه. بله. این از صفات چی است؟ حتی در حدیث دیگری هم داریم که پیامبر صلی الله علیه و صحابه را منع میکرد از اینکه برشون بلند شوند. میگی از صفات اعاجم هست لا تقوموا، مثلا برایشون بلند نشوین که احترامی از او رو بکنی یا دیگه. میگه انسان متواضع انسان باید باشد همیشه. و اصلا فرمود در روز قیامت کسانی که دوست دارن مردم برای اونها بیستند، نه اینکه بلند بشن. یعنی ایشون نشسته باشه اطراف کسی ننشینه، همه ایستاده باشن و اون نشسته باشه. بله بله. این نوعی از کبر هست در حالی که نشستنه، دیگران به خاطرش ایستاده اند. بله بالکل. پس در اسلام یعنی بیشتر نصوصی که ذکر شده است همین وقتی که نهی از کبر میشد به این معنی است که شما باید تواضع اختیار بکنید. حتی در رابطه پدر و مادر خداوند متعال فرموده است که واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. یعنی انسان در مقابل پدر و مادر که چقدر مقام بزرگی هست. یعنی و حتی نسبت به مؤمنین به پیامبر فرمود واخفض لهم جناحک. بله بله بله. یعنی اولین مقامی که در یک جامعه دارد پدر و مادر هست. در مقابل پدر و مادر تکبر گناه بزرگی هست. لذا خداوند متعال فرمود که واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. ذل اینجا به معنی چیست؟ تواضع هست. در مقابل پدر و مادر تواضع بکنید. بدترین تکبر این هست که انسان بر پدر و مادر خود تکبر کنه. بله بله. چرا؟ به خاطر اینکه که حتی در صفات امام حسن رحمت الله علیه ذکر شده است، میگوید که از صفاتش بود که وقتی که با حضرت علی رضی الله عنه که پدرش بود، میگه وقتی که شب راه میرفت امام حسن جلو از حضرت علی راه میرفت، وقتی که در روز بود در عقب حضرت علی رضی الله عنه راه میرفت. کس پرسید که یا حسن چرا این کارو میکنی؟ شب در پیشروی حضرت علی راه روان سی و در روز پشت سر. میگه به خاطر که در روز روشن هست، پدرم راه را میبیند که راه برود، شب تاریک است، ما جلوی از اون میرم یا پیشروی از اون میرم که شاید سنگی باشد یا یک حفره باشد، خدا نخواسته اذیت نشود پدر من. یعنی به خاطر احترام پدر اذیت من متحمل میشم ولی او را نمیخوام که اذیت بکنم. این چی است؟ یعنی امو منتهای تواضع هست که مسلمان ها باید صحابه را الگو قرار بدن، پیامبران را الگو قرار بدن، علما را صالحین الگو قرار بدن که خداوند متعال برایشان این صفات نیکو را چی کرده است. یک روایتی هست میگه یک صحابی خلاصه پیامبر علیه السلام بسیار هیبت داشت و این باعث میشد این شخص احساس نتواند که در مقابل پیامبر حرف بزند، شرم میکرد، خلاصه توان این رو نداشت. پیامبر علیه السلام به ایشون گفت که من که کسی نیستم، من یک مردی هستم که فرزند زنی بودم که اون زن قدید میخورد. انا ابن امرأة کانت تأکل القدید، یعنی گوشت خشک شده جلو آفتاب بهش میگن قدید. من از یک مادری، از یک زنی مثل بقیه زنهای دیگه متولد شدم. یعنی برای اینکه به شخص روحیه بدهد که اینقدر چیز نشود، خوف و ترس نداشته باشه. بله بله درست. یعنی حتی پیامبر صلی الله علیه و آله تعاملش با صحابه خیلی تعامل متواضعانه بود که هرگز خود را، حتی در موضوع حدیث مشهوری داریم که رسول صلی الله علیه و آله با یکی از چند صحابه در سفر رفتن و در اونجا وقتی گرسنه شدن، یک صحابی گفت که یک گوسفند را برده بود، میگه علی ذبحها، من این را ذبح میکنم. دیگه گفت که علی سلخها، من او را پوستش چی میکنم بیرون میکنم، او را توتا میکنم. دیگه صحابی گفت که علی طبخها، من او را میپزم پخته میکنم. رسول صلی الله گفت که علی الاحتطاب، من میرم هیزم جمع میکنم که ایره چی بکنیم، ایره پخته بکنیم بپزیم. یعنی در اینجا رسول صلی الله علیه و برای ما درس داد که ولو که من پیغمبر هم هستم ولی همانند یارانم انسان عادی هستم. من نمیخوام که تمیز داشته باشم در بین دیگران. که یک درسی است برای ما مسلمانان. امروز یک کسی
کمی پول پیدا کرد یا یک منصب پیدا کرد خود از همه بهتر میداند و شرم میکند، احساس شرم میکنه که چرا میکار بکنه. و مقام نبوت و جایگاه پیامبر و شخصیتش که داره هیبت بزرگی بود، هیچ وقت مانع این نمیشد که دیگران حرفشون رو مطرح نکنن. حتی خواسته های خودشون گاهن خواسته های نامشروعی هم بود میخواستند، ولی چون اینقدر پیامبر متواضع بود مردم همه جرأت میکردن حرف خودشون رو بزنن. اون اعرابی که میاد یقه پیامبر رو میگیره میگه اعطینی من مال الله الذی اعطاک و همین حرف میزنه، میگه کانت گاهن پیرزنان مدینه دست پیامبر رو میگرفتن میبردن برای اینکه کاری براشون انجام بدن. یعنی این اجازه رو داشتن. خیلی از مواقع ما آدمای کارایی میکنیم که باعث میشه دیگران جرأت نکنن با ما حرف بزنن و فکر میکنیم که این خوبه و گاهن حتی توی در خانه خود، در میان دوستان خود، در میان آشنایان خود یا حتی اطفال خرد کسی جرأت نمیکنه با ما حرف بزنه. بله واقعیت است. یعنی رسول علیه السلام در تمام ابعاد زندگی برای ما یک نمونه بود. یک حدیث دیگر هم ذکر میکنیم جناب شیخ، وقتی که اهل تاریخ میگن وقتی که مکه فتح شد، یعنی پیامبر علیه السلام با 10,000 لشکریان و صحابه و یاران و مؤمنانش داخل مکه شد. اهل تاریخ میگوین یا اهل سیرت که پیامبر علیه السلام آنقدر متواضع داخل مکه شد که کان جبین یلمس رحله، یعنی سر خود پایین کرده بود که مردم احساس از این نکند که ما متکبرانه داخل شده. بر سوارش اسب که دیده باشید در زین اسب روی اون چیزش یک این بهش میگن رحله اسب. بله که او رو میگیره یا سرش رو بر روی اون گذاشته بود. بله. این یک نمونه تواضع بود که در اینجا رسول صلی الله علیه و آله هم بر صحابه هم بر دیگران نشان داد که ما متکبرانه داخل نشدیم، در حالی که میتونستی کار بکند که چگونه هجرت کرد، به چی مظلومیت و به چی مثلا تنها بودنش در مکه چگونه بود و چگونه داخل شد. میتونست که خیلی متکبرانه سرش را بلند بگیره داخل و بروخ اونها بکشه که چقدر الان با عزت و با هیبت اومده. بله در حالی که مقام همون چیز بود. ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم باز هم چی کرد؟ در پهلویی که یعنی یک نمونه تواضع رو برای اونها نشان داد، دیگر نمونه ها هم برایشان گفت که شما نترسین، صحبتی که شما کردین حتی برای اونها اطمینان داد. من دخل بیت ابو سفیان فهو آمن، شما نترسین، من انسانی نیستم که از من نفرت بکنین، من رحیم هستم، من رحمت للعالمین هستم. اگر شما هر بدی کردین ما با شما بدی نمیکنیم. ولا تستوی الحسنه ولا تستوی السیئه، یعنی نیکویی و بدی یکسان نیست. اگر شما بدی کردین ما بدی نمیکنیم. در اینجا بود که رسول صلی الله علیه و آله برای اونها اطمینان داد، اطمینان کامل داد، حتی برایشان امتیاز داد. نه تنها نترسین، کسی که من داخل بیت ابو سفیان فهو آمن، برای اونها اعلان امن کرد. واقعا صفت تواضع یکی از صفات بارز و مهم انسان‌های عاقل هست، صفات بزرگان هست. اونایی که بزرگن متواضع ترن، اونایی که هیچی بارشون نیست متکبرترن. یعنی مردم هم مثال‌های عامیانه‌ای میزنن، میگن درختی که ثمر میگیرد و بارش زیاد و پربار هست سر به زیره، اما درختی که هیچی نداره راست میره بالا، هیچ ثمری هم نداره. حالا مثال درخت چنار رو میزنن که هیچ ثمری نداره و دراز رفته بالا، و درخت دیگری که میوه های سنگینی داره باعث شده که سر این میوه پایین بیاد. و این خیلی معنا دارد. معناش هم این هست که هر کسی تکبر کند نشانه تو خالی بودن و بی ثمر بودن و بی خیر بودن هست. اما اونایی که متواضع هستن و پربارترن. یک مطلب رو اشاره فرمودید که در یه جاهایی حالا یا بگم تکبر یا بگم غرور خوب هست. این جاها کجاست؟ یکیشون رو فرمودید در میدان جنگ هست، تا بینندگان بدونند که تواضع همه حدودی دارد، نمیشه هر جایی تواضع کرد. بله. حتی صفات مؤمنان در قرآن کریم ذکر شده است که اعزة علی الکافرین اذلة علی المؤمنین. در مقابل مؤمنان انسان باید متواضع باشد، اما در مقابل کفار تو انسان خود ذلیل نگیرد. چرا این مقام عزت هست. حتی صحابی که با کسرا با ملاقات کرد و بسیار عزت و غرور رفت، اما نیزه‌اش در دستش بود، میگه او را در همون فرشی که برش پهن کرده بودن دو میزد
که یعنی غرور اسلام بر اونها نشان بدهد که اسلام دین عزت است، دین غرور هست، یعنی دین خداوند است، دین حق است. یعنی به این معنی است که به خاطر حقانیت دینشان این صفت در خود داشتن. بله. بسیار متشکرم. ما به انتهای برنامه امروز رسیدیم و ادامه صفات عباد الرحمن رو انشالله در برنامه دیگری در خدمت شما خواهیم بود. بینندگان عزیز با ما باشید. برای ادامه این موضوع در هفته‌های بعد هم ادامه خواهد داشت و خدا رو میخوانم که طاعت و عبادت همه ما رو بپذیرد و در دل همه ما اخلاص و تواضع رو بکارد. تا برنامه دیگر، فرصتی دیگر، همه شما عزیزان خدا بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.